دوستانم، روز سعید جمعه مبارک باشد. خدایا در این لحظه های مبارک روز جمعه همه بیماران را شفا، همه زندانیان را رها، همه مردان را غیرت، همه زنان را عفت، همه قلب ها را آرام، همه مشکلات را آسان، همه قصداران را خلاصی، همه راهگمان را راه، همه بیچارگان را لطف، همه دردمندان را دوای، همه بیکسان را پناه، همه خانه ها را صفای، همه توبه ها را قبول، همه عبادت ها را قبول، و هر کشور را آرامی. و در حق همدیگر دعا را فراموش نکنید دوستان. روز سعید جمعه مبارک بهترین روز است. خدا نگهبان.